توجه کیارستمی به زندگی یا هویت شخصی و فردیه. یعنی مهمتر از هر چیزی که خودش هم مثلا توی یکی از جمله‌ای که آخر توی بیمارستان ظاهراً میگه که میگه من دوست داشتم فیلمام نبودن ولی زندگی میکردم. آقای کیارستمی اینقدر وسیع بود تو هر زمینه‌ای که به نظرم دست رو هر چیزی الان بذاریم بخشی از میراثیه که اون برای ما به جا گذاشته، از شکل زندگی، از شکل فیلمسازی، از شکل برخورد با طبیعت، برخورد با جامعه، برخورد با اشخاص. یعنی به هر چیزی که نگاه میکنیم احتمالاً میتونیم رد پای تاثیر آقای کیارستمی رو ببینیم. ببینیم که اون ویژگی‌هایی که احتمالاً خب توی رفتار آقای کیارستمی میشه استخراج کرد، همش میتونه پیشنهادایی باشه برای ادامه دادن یا زنده موندن سینمای مستقل ایران. یه ویژگی که آقای کیارستمی داشت این بود که میتونیم بهش بگیم مثلا پدر معنوی سینمای مستقل ایران بود، تکیهگاه سینمای مستقل بود. خب قاعدتاً هر تلاشی که الان صورت بگیره که بخشی از این سینمای مستقل یا سینمای خاص توی ایران حمایت بشه، بهش توجه بشه، حتما نکته مهم و مثبتی. نکته مهم در مورد آقای کیارستمی این بود که ذوق زده فضای بیرون از ایران نشد، همچنان همون نکته یا همون روشی رو که در داخل ایران ادامه میداد اونجا هم ادامه داد و الان با اون روی کردی که در داخل فیلم میساخت بیرون هم ساخت در دو سه تا کشور. خب آقای کیارستمی توی همه زمینه‌ها دستی داشت. این شاید یکی از مهمترین پیشنهادها برای زنده موندن سینمای مستقله. یعنی شما باید بتونید همونقدر که به سینما اهمیت میدید به شعر اهمیت بدید، به ادبیات اهمیت بدید، به عکاسی اهمیت بدید، به زندگی خصوصی اهمیت بدید، به هر چیزی. این که فقط فکر کنیم سینمای مستقل میتونه تو جریان ویژه زبان سینما پایدار بمونه به نظرم برداشت غلطیه. آقای کیارستمی تو رفتارش اینو نشون میده که هر جایی که به واپس میرسه میتونه یه راه جدید باز بکنه و مثلا به شعر نگاه کنه. اگر جلوشو گرفتن میتونه به چرخ با ماشین حرکت کنه، عکاسی کنه و توی همه اینها داره جریان اون آزادی و استقلال رو داره حفظ میکنه.